دوستا ما امدوم دمینه کارخانه ماچیس ایگا کستا کارخانه ماچیس اینجی بود دیگه کارخانه ماچیس کستا این جاگا ای کارخانه ماچیس بود دوستا یعنی اولیا के علی جوड़ شده और दमने जी कारखाने माचिस एक दफ्तर बुत 7,500 फुट आरसीसी 2 अताक दश्त और ये तमाम जाए खाली बुत ये जाए रखे सा उस दरवेशो ख़रीदा बुत और मरगुफ्त के आगा यानी कारखाने माचिस मिनेजी की बंगला या आरसीसी 7,500 फुट ये अगर शुमो मिग्रिन आगा जुल्फ़कार खुबिन दिगा बरे शुमो 6 लाख रुपया मामीदुम دیگه مر گفت که آقا اگر تو میگری برای تو 6 लाख रुपया था और खूब सोच को उठे माँ कैसे ही तमाम ज़मीन खाली बुत इंजी द कारखाने माचिस इन जगह कैसे क्या लवली जोरस था इंजी चीज़ा बुत सरिया मरिया दमने ज़मीना गोर बुत की बचा सरिया रबुर मुकत बस माँ बिना शुबर निशो में तुम दोस्ता की मैंने जी कारखाने माचिस जाए कैसा वो बंगला कदम अस्ता ورم شمار نشو بدم باز از بعد ما این جای را کسا خریدم 6 लाख रुपया دیگه اینی بود دوستا دفتری بنگله کارخانه ماچیس بود और بسیار تا بود ایر باز ما گرفتم پر کردم 2 اتاق داشت آتشخانه در زیر زمینی دیگه کشی اینجیم یک کوठी تیار بود خالی جایم بود اینجی مر گفت اگر 7 लाख میدی خیلی جایرم تور میدم من از کوठी کچرا کلو بود بوی بود بچه اینجی کستا میلگی مکت دیگه ایرما 2 اتاق دیگه انداختم और 6 लाख रुपया دادم حسین درویشو را جای را ما گرفتم 7,500 فوت است بسیار کلان جای است دیگه زبات کستا ما را د سودا کې انداختم د 12 लाख کس نمی گرفت سیون شریف رفتم حاجت خواستم از اونجا آمدم دمنه یک هفته در روز یه لیز ما د 20 लाख سودا شد از بعد دیگه ما پس خسیل نکردم شکری پروردگار روز به روز روزگار از ما کار از ما بسیار خوب شده رفت بسیار روزای بد دیدم ما 2018 شروع که آمدم और از فضل خدا یولی کارخانه ماچیس که ما از حسین درویشو گرفته بودم اینی مرز خاک بال کرد دوستا از پیش دل سے پیزا تیر مشدم که یک ریزه زردهی که است اینجا ما دیدم یعنی ریزه این از کجا کردی ساتی؟ ایرا خردیم دچند؟ ایرا تقریبا 16,000 خردیم 16,000؟ خب یعنی دوستان بسیار شوخ است زرده همیشه شوخ اینه دیگه یعنی ریزه یک ساتری برای بچای ریزه بسیار خوب است بچای ریزه زیاد مایه زیاد مایه نه؟ بچای ریزه زیاد مایه پوشم مایه یه گو چیز یادم داده که نه؟ نه تازه خرده دیگه چوچه تازه 2 مهینه دیگه کم میتونه 2 مهینه یا؟ تازه خب صحیح دوستایی 2 مهینه است تا ولی ویسه کم یه چیز یاد بدین این کسته نه زود یاد میگیره از حالی کسته और یعنی روی دارید دل سے پیزا باربیکیو और دوستا از کارخانه ماچیس والا اولی کسته ای 20 اولی از ما بود صحیح نه اولی 20 بودک دیگه ایتا روزای بدر دوستا ما اینجی تیر کردم که در جیب از ما 1 روپیه نمو بود 1 روپیه چی است और बाबेम की मर मिदीद दी जगह आखिर बाबेम हम कैसे अवली रहा तकसीम कदा इसे गिरफ्तार मा दमीन जी दमी बरोरी कैसे अवली जोर कत बाबेम की मर मिदीद का दोस्ता की मिगश्त और माँ की सलाम मुकदम बाबेम सही जवाब न मिदत बजाय कि आदम पूरा दिस चंबा भी था बाबेम 4 नाखून पेश मुकद के ना भाई दूर बाश आजमा कि ना लिए आजमाई को पैसा मैसा ना खाया
دیگه اونو تا تایم ما تیر کردم. باز یک تایما که ما دبله پای خیسات شدم دوستا، چندی اولیار جور کردم، دکانی دروازه واس کردم، شکر پروردگار، اور کامیاب شدم در کاروبار دروازه. 3 دانه بچار دبار رای کردم سویزرلند. دیگه یک روز به خانه رفتم که سلم که بوتای فوتبالی اونجی اشتایا. ما گفتم الای کی است که امده درون رفتم که بابیم که استنه حالوال کردم، سلام کردم، چنبه دادم. او تایم بس بابیم صحیح چنبه داد کرد از ما. دیگه بس ما د دل خو نمیلم که برای ما اکدم بابی گفتم آقا تو خو مر از خانه بر کدی در بدر کدی د ذریعه تانه اور عدالت دیگه آلی چرم ده پیش از ما. دیگه بابیم گفت که بچه مگر ما تور بور نمو کدم، تو تمام زندگی دمنیم جو 2 کمره که مو در نچاری اولی داشتی، منیم جو 2 کمره ریزه اولی تو تیر مکدی. دیگه اینال خوب نه که تو صاحبی اولیم هستی، صاحبی کاروبارم هستی، صاحبی هر چیز هستی. دیگه ما بس خنده گرفت مرا. ما گفتم الا آقا گفتم تم رنگ هندوستانی آوری از پتلی گلی خود خورگور کردی دیگه دمی چیزا کسته. ما گفتم خیر خانواله گفتم بابیم که از ما هرچی بدی کده، گفتم هرگاه که بابیم ما از دل شی پخته کو، عزت شی احترام شی کنیم. دیگه ما دانم بابیم دانه. دیگه از او بعد که سنه بس تایم تیر شده رفت، گای بگای میمد بابیم در خانه ما. اور یک تایم بس در 2019 بابیم خدا بیامور شد اور گفته مجستریت عادی وقتی که من در ذریعه عدالت بور مکد بابیم مجستریت گفت آقا تو بچه خورگور منی، بچه تو هیچ بدی نداره، هیچ عیب نداره. دیگه سبای روز که تو مردی جنازه استوره نمی بال مونه تا قبرستان مبره. بس بابیم گفت نه ولی ما مجبور هستم، ما که استنه در یک اولیالی گزاره نموشه. دیگه وقتی که بابیم مرد ما زیاد گریه کردم، در امام بارم زیاد گریه کردم، دبله جنازه شم ما که است گریه زیاد کردم که کنده دادم. اونو گبی مجستریت عادی دیادی میمد که گفته بود که اینمی بچه تو که مردی جنازه تور کنده میده، گفتن که استنه جنازه تور بال نمونه، بچه خود بور نکو. بابه مان نکد. خیر خدا جادوگرار که استنه غرق کنه، نست و نابود کنه که در ذریعه جادو دعا تاییز که استه آدمار در قابوی خمونن. پیشچی میں آدم بابا که استه بچه را بد مونن، خدا اگنار که استه فالج بیزنه اور مفلوج کنه و خدا که استه که بابیم و از مو دور کرد. که بابیم بسیار خوب آدم بود، بسیار کرد از مو رنگ دوستانه اوری بودک. دیگه اینی تباهی بربادی که سنه بیموش دستی خود آدم هم موشه که آدم نباید دی عمر که استه زن کنه یا زن هم کنه هم عمر خود بگره. اینیم دوستا تیموری فیملی پارک، یعنی روی دوری تیموری فیملی پارک دوستا. اینیم هوتل، اینیم رای پول سفید. دوستا یک وقت امی ترامات که ما شکر خدا بود اولید علمدار روڈم گرفتم، میتونستم چرا که ما از نچاری هم ده بودم، لیکن نگرفتم چرا که در هزاره تاون اینمی پردیز ما شد. ما که تیم از خانه که ما بور شدم از نچاری، مرا برار ما گفت که کجا موری تو علی؟ ما گفتم ما بروری مورم. گفت که بروری تمام که استنا دیگه مردم است، خوی از مو زگنه الگ است، تو بسیار ضربت از نار نخورده تا ولی. ما گفتم ضربت شمار خوردم، علمی برای از ما بسیار است. اگر ما او پیسر 1.5 लाख रुपया 50,000 برار مدد در قسط مرا 95,000 بابیم داده بود. اگر امور گرفته ما دمینه مریاباد مرفتم، او پیسه کسه در کرایه ختم شد، ما در بدر مومندم. ما آمدم علمینجی که استنه دیگه ما گفتم که ما در علمدار روڈ واپس اولی نمیگرم، چرا که علمینجی مر
ما صاحب خانه و زندگی شدم، صاحب کاروبار شدم، صاحب عزت شد، مردم عزت مونه، احترام مونه. دیگه یک تشکر از مردمی هزاره تاون که ما دمینجی کسته قدم زیگ مردم هم زینجی پرده ما شد. اور ٹھیک خوب و بد دمین هر مردم است، لیکن ما منجی صاحب اولی شدم اور خوب زندگی دارم، شکر پروردگار. خوب خانه دارم دیگه. اونچ نیچ تمام ای کرایسیس که است، ای قدر انسان است در من زندگیش، اور که از ما کم زیاد شد دیگه پروا نیه. دوستا ای است 21 مولیمه اور ای خانم که است ایر که ما گرفتم ای خشترگیل بود اور ایر چپا کردم، تاقی جوڑ کردم. یک 4 سال بعد 5 سال بعد که است خانه والا گفت بایی چرا RCC نمونیده. باز ما ایر که است ٹھیکه دادم اور یک ٹھیکه‌دار بود سیبرارو مشتاق گنا عمران چه خدا بیامور شد، هارت اٹیک هم داد بلیزو اور ایر که است ما ٹھیکه دادم. خشترگیل را چپا چیزا چپا کده تاخیر از تاخیر که است بس ما ایره RCC وال کردم. 18 فوت جایشی است اور یعنی 2 دفعه جور شد دوستا. خود شما سوچ کن که 21 مولیر که ما خریدم 2 دفعه ایر ما چپا کده جور کردم. اور این تمام چیز که است نه زحمتا این مهنت آدم یک اولی جور منا چی حال مشا ما استرگل کردم، زندگی خود جد و جهد کردم که یک چیز جور کنم خود خورا. چرا که ما دیدم که در ارد گرد از ما از خودیای من تمام کس نه دشمن از ما بود، دوست کس نبود اور هر کس امیر میخواست که ارد کده بپرانم اور ارد کده بپرم اور تاکه خاص خدا نباشه کس کس نیچ کار نمیکنه. اور اینالی دمنیزی اولی استم ما دیگه ایرا مالک است اگر سودا شونه سودا منم دیگه، چونکه بچه تمامی لبولب شد اور اولی کلان است میخوایم که سودا کنم، یک ریزه جای بریخ بگیرم اور اینی گلی از مو است. اول این راه بند بود، خریدار که میمد میگفت که راه بند است گاڑی از اونجا امده نمیتونه، حالی این راه واش شده. صحیح نه دیگه. اینمی گفتنی بودم که دوستا آدم که است خدا نخواسته اگر در پس پیری اگر زن کنه یا جوان زن نگره هم عمر خو بگره، چرا که جوان زن که است که امات خانر تمام را تتپره کنه. اور مگه ما باشم شوی ما باشه صاحب اولی ما شنم، صاحب پیسایش ما شنم اور هر زن اینمیر سوچ منه دیگه بیور بگیرین طلاق افسر که است نه نگرین، خطرناک است بسیار. اینی تجربه زندگی از ما که ما که شما شیر کردم. دیروز که است دبله ویدیوی ما یک ایگو حیدری لیاقت حیدری است کامنت کرده که تو چی بکواس منی داره خو دیگه اور که است ما سیف کردم و ما مفهمم که او کی است دیگه. ما در بخوایم خور در سایبر کرایم که است و کشم میتونم فهمیدین اور ما یه حق دارم که ما هر چند بخوایم اور در سایبر کرایم FIA ما کش میتونم که یک کس اگر کس را غلط کامنت منه یا نام گرفته ویدیو تیار نهی کلان جرم است در چیز FIA که است دیگه. خیال کن احتیاط کن دوستا که دمنه سوشل میڈیا که است گای خلافی کس نام شیر گرفته یا خلاف شکسته غلط کامنت نکن نکی باز از خود خورا از منه زو کده بور نمیتونین. یک دفعه اگر در چنگل FIA آمدین باز بور کدوش مشکل میشه. ایر شمار بگم دیگه. thank you for supporting. یک دفعه دیگه هم که است نه شما را
بگم این اولیرم که ما جور کردم دوستا تمام سنکاری والا جور کردم और वो लवलीशी खाना टीवी हॉल तमाम टीवी संकारी असता دیگه مهربانی شما دوستا که مر برداشت نین تو منین سپورت نین یک جهان تشکر از تمام شما مهربانی بسیار بسیار